بانجان سیر و ماچ خوب سرخ شد، سر روغن آمد، خلاص حال شد. حالا بامیه را سرش آورم. بسیار کم تا وقتی سرخش میکنیم که مواد چسبنده بامیه از بین بره و بامیه خاصیت چسبندگی رو از دست بده و که پیاز و بانجانی سر روغن بیاید. متوجه باشین که در حرارت کم باید بکنیم. میبینید که بامیه دیگه آبش از بین رفته، تبخیر شده کاملا و خود بامیه ما با تمام موادی که قبلا آماده کردیم، پیاز، بانجانی، سیر، مرچ تازه و نمک همراهش مکس شده و داره آسپاس سر روغن میاد. حالا به قدر ضرورت کم آب علاوه میکنیم چون بامیه پس شده و میگذاریم تا کاملا پخته شده و آماده خوردن شده. سرش بسته میکنیم